بچه ها میکروفونشون بازه، من صدام برمیگرده به خودم، فایله که الان باز کردم. بس بچه ها این وقتی UTF-8 یعنی از یک روش کودینگ استفاده میکنه تحت عنوان یونیکود 8 بیتی. یونیکود 16 بیتی هم هست، مثلا ویندوز از یونیکود 16 بیتی استفاده میکنه که به طور پیشفرض مولتی لنگویجه، یعنی 16 بیت انقدر عدد بزرگی میشه. بذاری همینجا نشون بهتون بدم دیگه. فرضاً ما بیایم اینجا توی استاندارد ساینتیفیک فرضاً بگم که چی؟ 2 به توان 16 باید 65536 بشه دیگه. 2 به توان 16 65536، یعنی با 16 بیت شما 65536 تا کاراکتر رو میتونید چیکار کنید؟ کد کنید. یعنی همه زبان های زنده دنیا داخل ویندوز هست، چون عدد خیلی عدد بزرگیه. اما سیستم عامل داس 8 بیتی بود، یعنی اسکی بود که باهاش حداکثر میشه چند تا؟ 2 به توان 8، یعنی 256 تا کاراکتر رو کد کرد. خب حالا بریم ساختار کلی فایل VRML. اولا فایل VRML کیس سنسیتیو هست. دقت کنید، کیس سنسیتیو یعنی چی؟ یعنی حساس به حروف بزرگ و کوچیک. یعنی اگر فرضاً ای بزرگ با ای کوچیک معنیش فرق میکنه توی کامپیوتر. بعضی از زبان ها کیس سنسیتیو نیستن، فرضاً دلفی مثلا، یا فرضاً مثل پاسکال، اینا کیس سنسیتیو نیستن، حرف بزرگ کوچیک یه جور تعریف میشه. اما همه زبان های برنامه نویسی که از C++ استفاده شده برای کد نویسی اونا، چون اغلب زبان های برنامه نویسی رو با C++ نوشتن، خودشون چی هن؟ کیس سنسیتیو هن. چون C++ کیس سنسیتیو هست، اونا هم کیس سنسیتیو هن، یعنی حساس به حروف بزرگ و کوچیک. یعنی حرف بزرگ با حرف کوچیک فرق میکنه. خب مثلا الان من اینجا اس رو اگر با شیپ کوچیک بنویسم، اس رو با اس کوچیک بنویسم، چی؟ دیگه نمیشناسه. متوجه شدید؟ حتما باید با اس بزرگ بنویسم تا VRML رو بشناسه و رانش کنه. غیر از خط اول، غیر از خط اول، هر جایی که دقت کنید، هر جایی که نمبر ساین باشه یعنی اون کامنت شده. فرضاً اینجا رو میبینید، این کامنت شده، این یعنی دیگه هیچ وقت اجرا نمیشه. درست شد؟ خب بعد شیپ میاد، همون جیومتری دیگه، در اصل جیومتری اول شیپه، بعد اپیرنس، اپیرنس متریال، متریال برای در اصل رنگ دادن یا بافت تصویری دادن و این داستان ها، و جیومتری باکس. اگر سایز بنویسم که هیچ، همون سایز رو برمیداره. اگه ننویسم، الان ننوشتم، میشه 1 متر در 1 متر در 1 متر. خب کاری که میخوام انجام بدم بچه ها، میام این رو برمیدارم، کنترل اس میزنم سیو بشه، میام اینجا F5 میزنم ران بشه. F5 باشه، چه اتفاقی افتاد؟ بر اساس این سایزی که گفتم، پس از همینجا میتونید تشخیص بدید که زد چیه، خب وای چیه و ایکس چیه. یعنی توی VRML وقتی نگاه میکنید به صفحه مانیتور، این کارتزیانه، یعنی این از اینجا تا اینجا میشه وای، از اینجا تا اینجا میشه ایکس، و عمق به طرف داخل میشه چی؟ زد. متوجه شدید بچه ها؟ خب حالا بریم سراغ دوباره فایله. من اصلا میتونم منفی بذارم زد رو، کنترل اس بزنم و بعد بیام اینجا F5 بزنم ران بشه. آیا میشه؟ بله میشه، چه نمیشه؟ F5
الان میدونی چه اتفاقی افتاده؟ الان من داخلشم. انگار داخلش فقط میبینم، از بیرون دیگه نمیبینمش اصلا. اگه بخوام این آبجکت رو هم از داخل هم از بیرون ببینم، اون وقت باید سالید مساوی فالس بزنم. بذارید بریم اونجا توی همین قسمت جیومتری که زدم، بتونم بیام اینجا و سالید مساوی فالس بزنم. چرا نمیشنسه فالسو؟ نمیدونم، یه لحظه ببینم ران میشه یا نه. F5. بله، یعنی این هم از بیرون نشون میده هم از داخل. خب بذاری من یه مقدار بریم جلوتر و اینو بچرخانم برم داخلش. میدونی هم از داخل دیده میشه هم از بیرون، دیدین؟ حالا من اگر فرضاً اینو منفی نذارم، مثبت بذارم، کنترل اس بزنم سیو بشه و بعد بیام اینجا F5 بزنم، F5 یکم زوم کنم و اینو میچرخونم، یکم بیشتر زوم کنم، الان داخلم میبینید؟ داخلم میبینم، بیرونم میبینم. اگر سالید رو ترو بذارم، کنترل اس، F5 دوباره زوم میکنم به طرف داخل، ببینید الان دیگه از داخل نگاه کنم هیچی نمیبینم، چون سطح داخلی ساخته نشده، فقط سطح بیرونی ساخته شده. متوجه شدید بچه ها؟ اگه متوجه شدید تو پاسخ بدید، من بدونم که تو کلاس هستید. بچه هستید سر کلاس؟ خب پس اینو متوجه شدید که اگر سالید ترو باشه یعنی چی؟ یعنی سطح داخلی هم ساخته نخواهد شد، اگر فالس باشه یعنی سطح داخلی ساخته میشه. یعنی در اصل ما با استفاده از سالید بودن، سالید اصلا اسمش پیداست دیگه، شما توی 3DS Max هم سالید تعریف میکنید یا توی جای مختلف مدل سازی سالید رو تعریف میکنید و میدونید سالید یعنی چی. خب بریم سراغ بحث بعدی. فرضاً اگه من باکس نمیخوام، این رو بیام من کامنتش بکنم، یه لحظه این رو کامنت کنم، نمبر ساین، اینم کامنتش کنم، اینم نمبر ساین بشه و بعد بیام به جای باکس بیام چیکار کنم؟ بگم فرضاً کن بساز، همین کن، یه ای هم میخواد کنترل اس. بچه اینا کامنت ها، اینا دیگه ران نمیشه، این دوتا دقیقا مثل این که کامنته، اینا هم کامنته. اگه بگم کن بساز، یک کنی میسازه که هم شعاع دایره کفش یه متره هم ارتفاعش. خب کنترل اس بزنم و بعد F5 میزنم، اینجا یه کن ساخته میشه به این شکل. باز هم بچه من اگه زوم کنم بیام داخل این، یعنی توش خالیه، دیدین؟ سالید یعنی فقط یه چیز توپر انگار که من نمیتونم برم داخلش. اگه سالید رو فالسش کنم
بذار بیام اینجا دوباره. اگه سالید رو فالس کنم اینجا، سالید رو بیام اینجا و فالسش کنم، دیفالت همیشه بله دیفالت همیشه ترو هستش. یعنی من الان بیام داخل، شما داخل این رو هم چی میبینید؟ میبینید بچه ها؟ الان داخلش ایما نه؟ F5 رو زدم دیگه، F5 نه کنترل S زدم، بعد اومدم اینجا F5 ببینید بچه، دیدید من الان داخلش هم میبینید؟ یکم زوم کنم و بچرخم بیام توش. آها الان من داخلشم. خب بریم سراغ بحث دیگه. من میتونم اینجا دوباره بذارید من اینو بیام یه ذره پایین تر و بیام اینجا سایز بگم، مثلا باتن رادیوس، فکر کنم رادیوسش با آره بزرگ بزن، رادیوس باتن رادیوسش بشه 5 متر. خب بعد ارتفاعش هایت بشه مثلا نیم متر. کنترل اس بزنم سیو بشه، سالید هممون فالس بشه. بیایم اینجا F5 بزنیم، بیایم اینجا F5 بیام. خب این شد چی؟ درست. حالا من میام اینجا دوباره اینا رو جابجا میکنم، اینجا یه نقطه بذارم، اینو صفر یه چیش کنم، کنترل اس، باید مثل یه نیزه بشه دیگه نه، F5. خب حالا بریم سراغ بحث بعدی که مثلا من اگه بخوام به جای کون بگم خب این نه، این اصلا باشه مثلا اسفیر. خب اسفیر که باتم رادیوس نداره نه، پس این کامنت میشه. هایت که نداره نه، اینم کامنت میشه. حالا سالید فاست بشه مهم نیست، کنترل اس بزنم میام اینجا F5 بزنم و این اسفیر شد. خب به این شکل. حالا اگر من بیام توی این قسمت اسفیر و بخوام این رو براش رادیوس بش بدم، اون رادیوس خالی داره دیگه، اینم ببندم، کنترل اس بزنم، حالا نیم بش بدیم مهم نیست، کنترل اس فقط اینه دیگه، رادیوس فقط، رادیوس با آره کوچیک باباش فکر کنم چون نشناختش. آره کنترل اس سیوش کنم F5. خب این الان یه رادیوس ساخته با همچی چیزی. حالا بیام اینو 50ش کنم، مثلا بگم رادیوس بشه 50، کنترل اس F5. خب این شکل. الان من داخل کره میبینید، الان من داخل کره هم. داخل کره رو چی میبینم؟ که اگر گفتم سالید رو بیام چی، لحظه من تلفنم رو جواب بده. بله بله بیرون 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 یو من کلاسم وارد کلاس دیم بیرون من جلم بنام من کلاسم وارد ساعت بیر ازم ایا شهیدی بیردن سوره من جلم بیر زهبرون بیردن سوره جم ایندی کلاسم وارد بیر ازم ده ادامه است وارد.
O da olsun. خب بچه بفهم بفهم بچه ها خب یا فرزن اگه بگیم مثلا سیلیندر بچه صدا رو دارید؟ بعضی وقتا صحبت کنید من بدونم حداقل صدا رو دارید یا نه سیلیندر با سی بزرگ بزنم یه سیلیندر میسازه باز این رادیوس داره و هایت داره هایتش هم میتونم چیکار کنم عوضش کنم کنترل اس میزنم و بعد F5 F5 یه سیلیندر ساختش با این ابعاد حالا این رو به قول معروف جا بجاش کنیم اینو برداریم اینو بذاریم 0 کنترل اس F5 این شکل خب حالا بچه ها من میتونم همه اینا رو همزمان داشته باشم بله مشکلی نیست الان فرضاً من جیومتری سیلیندر دارم و بعد میتونم دوباره همین شیپ رو چکار کنم کپی پیست کنم بیامش پایین کنترل سی میزنم و بعد میام اینجا کنترل وی میزنمش اینجا اینم میگم مثلا باشه یه باکس باکس یا فرزن مثلا یه سیلیندر به این شکل باشه یه سیلیندر هم رادیوسش 5 هایتش فلانه یه سیلیندر هم رادیوسش 50 هایتش 5 مثلا و بعد کنترل اس سیوش میکنم و بعد میام اینجا و F5 میزنم ران میشه یعنی من الان هر دوتا رو دارم پس ما میتونیم همزمان چیکار کنیم یا مثلا چه میدونم یه باکسی بذاریم در ابعاد 6 متر در 6 متر در 6 متر خب یا فرضاً همین دوباره اینو کپی پیست میکنم کنترل سی میارم میذارمش اینجا یه شیپ دیگه کنترل وی مثلا میگم اینم یک باکسی باشه باکس و مثلا بگم 6 متر در 6 متر در 6 متر مثلا اینا رو کامنتش بکنم اینا رو نمبر ساین میذارم اینم نمبر ساین میذارم و اینو میگم 6 در 6 در 6 کنترل اس سیوش بکنم و بعد میام اینجا F5 میزنم چه نایی بود بچه ها 6 متر در آه شاید اون تو افتاده بچه ها نه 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 آخه من این کامنته این چجوری بیفته بچه بنده خدا کنترل اس F5 خب این الان کجاست Alt Tab خب بیم اینجا سایز 6 در 6 در 6 چه مشکلی هست او بگیم ده در ده در ده کنترل اس F5 آره الان پیدا شد اون داخل می افتاد مثل این که خب یعنی اولا شما میتونید چیکار کنید خب پس وقتی من دارم میسازم اولا کجا ساخته میشه توی مرکز سقف یا نقطه صفر و صفر و صفر ساخته میشه دقیقا توی مرکز سقف یا نقطه صفر و صفر و صفر ساخته میشه خب بگذاریم بریم سراغ قسمت بعدی فایل اوپن
یه لحظه. اوردنید اکسس بیارم ال ببینم این رو. بله خب من اجازه بدید این فایل اول بازش کنم. فایل coordinate access wrl، این فایل من الان توی محیط چیز باز میکنم، محیط open browse coordinate access. URL open OK. بچه این درس محور مختصات، من اینجا بازش کردم. او میبینید دیگه، یعنی فقط میخوایم محور مختصات. من در حالت عادی دوباره این رو از F5 میزنم ران بشه. پس ببینید محور X من اینه، محور Y من اینه و محور Z من این هست که به طرف بیرون میاد از صفحه مانیتور. دوباره یه F5 دیگه میزنم. پس محور کارتزیان که هستش همینه. محور دوران چیه؟ اگر انگشت شست دست من در جهت محور X قرار بگیره، دست راست، قانون دست راست فیلمینگ یادتون هست؟ بذاریم تو اینترنت پیدا میکنیم. اینترنت پیدا میکنیم یا نه؟ قانون دست راست فیلمینگه. قانون دست راست فیلمینگ قانون دست راست فیلمینگ ها، قانون دست راست یا قاعده دست راست فیلمینگ. یعنی در از فیزیک دبیرستان یادتون هست دیگه، یعنی اگر امتداد دست راست من خب دوران ها این نیستش، انگشت دست شست اینا ببینید، دست راست انگشت شست در امتداد جهت باشه، این چهار تا انگشت جهت دوران مثبت رو نشون میده. ببینید جهت دوران مثبت قانون دست راست فیلمینگ. خب اینجا اصلا فیلمینگ ننوشته، فیلمینگش خوردن، فیلمینگش نمونده. خب قانون دست راست فیلمینگ یعنی در جهت محور مختصات اگه قرار بدیم انگشت شست دست راست رو، چهار تا انگشت جهت دوران مثبت رو نشون میده. خب حالا بریم توی فایل، من یه مرتبه خدمتتون عرض کنم. پس جهت محور مختص این خیلی مهمه ها، خیلی مهمه، همین موضوعی که دارم میگم. این محور X، این محور Y هست و این Z به طرف من به بیرون هستش که دارید میبینید. حالا من میخوام کاری که انجام بدم بچه برم ضبط کنم، یه داره ضبط میشه، بذارید ببینم، بذارید ببینم داره ضبط میشه یا نه. آره داره ضبط میشه. پس بریم اینجا، من میخوام یه سری تغییرات اینجا انجام بدم که شما ببینید. پس میام توی فایل URL. خب اینا که همهشون کامنت هن، اینا من میتونم چیکار کنم؟ اول دیلیتشون کنم، خیلی نداره باشه. اینجا همهش کامنت میبینید، یعنی بود و نبودش مهم نیست. این قسمتش میگم متا دیتا، یعنی دیتا در مورد دیتا که بود و نبودش مهم نیست، یعنی میگه 14 جولای 2000 این رو کد نویسی کردن و فلان این داستانا، یه کلان از کدوم وبسایت این دانلود شده، همینا. میتونم دیلیتش کنم، مهم نیست.
اینم همینطور، اینم کامنته، میتونم چیکار کنم؟ اینم دیلیتش کنم. اینم دیلیت. او اینم دیلیت. در نهایت میخوام کاری که انجام بدم، بچه ها میخوام یه چیزی به اینجا اضافه کنم، یعنی همون شیپ هایی که توی باکس داشتیم من میخوام بیارمشون اینجا، یعنی همین تیکه رو میبینید از اینجا تا اینجا تا شیپش، این که تکرار شده کپی میکنم و بعد میارمش توی کجا قرار میدم؟ توی این فایل قرار میدم، یعنی کجا؟ یه جای اینجا همین که تایپ کرد، کنترل وی پیستش کنم اینجا، اینکه باکسه توی کوردینیت اینجا خب همین ابتدا میام چیکار میکنم؟ این رو میذارم اونجا، کنترل وی میزنم پیس میشه اینجا، احتمالا هیچی نبینم، کنترل اس میزنم سیو میشه و بعد میام اینجا F5 میزنم ران میشه از اول F5، هیچی نمیدونم چرا، چون مبدا مختصات مونده اون وسط وسط، پس اینا رو میام خیلی کوچیکشون میکنم، بذارید میام اینا رو خیلی کوچیکش کنم، اینا رو خیلی کوچیکش میکنم، یعنی به جای اینکه 5 باشه میگم مثلا اینو میگم 1/10، اینم میگم 5/10، اینو میگم 5/10، اینو میگم Eski necədən 4 səhifə sizi çağırmadılar mı? Yaxşı, yaxşı. Çünki nə samani idarədən zatdan deyidilər ki, ay belə müşkili var belə elə. Bəli, bəli. اشکالی افتاد، بله هم مستلزم هزینه ده ها، اون که دیله خب ده اشکالی افتاد مختصات ایکس وای زد، زد به طرف من بیرون هستش و محور دوران رو هم همون قانون دست راست فیلمینگی که توی دبیرستان خونده بودید همونه. خب حالا من یه بحثی هستش، من میخوام این آبجکتی که ساختم انتقالش بدم یه جای دیگه، توی مبدأ مختصات نباشه بلکه یه جای دیگه باشه، چطور میتونم این کار انجام بدم؟ خب بچه ها ای خدا نمیذارن کارم بکنم که الو بیرون آید دوتون، بیرون آید حتم، بیرون فارسنه اولا کنترل ایکسی برسوز چی اولار؟ یه دوست تایپ الار همین یه بر به جای یه جره کنترل ایکس برسوز اوندا مشیل و ایزد اولماز، پس و پیش اولماز، یا اینکه بی دانا لینک گویمشم با بلزه یعنی من özüm de Hatem'den almışam o linki. Link koymuşam, grupta koymuşam. Ona o kilikeli ya söz. Kullan bir tane ayrı font nasip ediyor söz. Web site'de vardı. Nasip ediyenden sonra ki ders tarifliyorsa onda o y ile düz işliyor.
Həm də nəsb edirsiniz, çox rahat nəsb edirsiniz, sonra intixab edirsiniz da. Language and regional settingdə tərtib mərhələ-mərhələ yazıbdır orada. Mersi, çox məmnun, xodas. Mən üçün klasım var saat 1-əcən, Aydut Kenicə sizi çağırmışdı. Nə mənə deyirlər? Sizə bir xasım yox. Yox, mersi, çox məmnun, Aydut, səfabınam, nə mənə deyib Aydut Kenicə, ki nə zəhmət mənə, xodas. Xodas. Xob. بچه ما اگه بخوایم این رو در از یه جای دیگه ببریم باید چی کار کنیم؟ همین دارم توضیح میدم. ببینید برای این کار ما ناچاریم از ترانسلیشن، ترانسفورم و ترانسلیشن استفاده کنیم. یعنی ببینید من از اینجا شروع کردم تا اینجا رو داخل یه جا گذاشتم. پس من میتونم اینجا بیام بگم چی کار کن؟ ترانسفورم ببخشید translation ها فکر کنم با تیه بزرگ باید بشه ببینم یه لحظه transform بعد translation ببخشید آره transform form با تیه بزرگ خب بعد که ترانسفورم رو آوردم ببینید ترانسفورم بعد ترانسلیشن ترانسفورم ترانسلیشن میبینید و چلدرن رو کلن میخوام جا به جاش کنم چلدرن رو کلن میخوام جا به جاش کنم چیلدرن چیه؟ یعنی همه اون شیپ ها رو میخوام بندازم داخل اون چیلدرنه متوجه شدی؟ ترانسفورم، ترانسلیشن روتیشن میتونم داشته باشم اسکیل میتونم داشته باشم همین رو من میتونم داخل همین ترانسفورم داشته باشم که اینم خیلی مهمه که الان توضیح میدم بچه ها ببینید من میام اینجا فایلم کجاست اینا ترانسفورم بعد ترانسلیشن ترانسلیشن چی؟ X, Y, Z یعنی در کدوم امتداد من میگم که هم X هم Y هم Z 5 متر بهش اضافه کن یا 2 متر بهش اضافه کن یه سمت بهش اضافه کن خب یعنی در امتداد X و Y و Z مثلا 2 متر این رو انتقال بده همین کارو میکنم میگم translation 2 2 2 و children میذارم کل این شیپ هایی که این سه تا شیپی که الان ساختیم همه رو اونجا من میگم انتقالش بده خب children بعد باید باز کنم و ببندم دیگه نه ببینید ترانسفورم ترانسلیشن بعد ترانسلیشن چلدرن رو میذارم کل این شیپ رو میذارم اون زیر خب و یه اکلوت باز و اکلوت بسته آخر این ترانسفورم میذارم پس بچه نگاه کنید ببینید من دارم چیکار میکنم یعنی اینجا که ترانسفورم رو من گذاشتم همینجا یه دونه چی؟ آکولاد باز میذارم تا کجا؟ پس این اینجا ور میدارم میذارم آخر این سه تا شیپی که گذاشتم یعنی اینجا بچه صدام رو دارید؟ کلاس برگذار میشه واقعیت مجازی آره بابا الان این کلاس رو شاید نه بچه یه نفر میکروفونش بازه صداش داره پخش میشه احتمالا توی اسکایپ دارید صحبت میکنید خب بچه بریم سراغ بحث بعدی ببینید پس من ببینید از اینجا شروع کردم چه ترانسفورم رو همه اینا این توش هستند
و اینجا میام children رو میگم children یعنی کل این یه اکولاد باز میذارم اینجا اکولاد باز ببخشید کوروش باز و یه کوروش بسته میذارم آخر این در از سه تا شیپی که میخوام بسازم کنترل اس رو میزنم بعد این رو رانش میکنم بیام اینجا توی قسمت اینجا F5 میزنم ارور داد چون بازش نکرد احتمالا ارور داد بذارید ببینم مشکل چیه ترانسفورم ترانسلیشن چیلدرن رو نکنه غلط نوشتیم ببینم CHILDREN CHIL چیلدرن رو غلط نوشتم بچه ها بذارید چیلدرن رو بیارم اسپلش رو غلط نوشتم CHILDREN children کنترل سی بزنم چون اسپل رو غلط نوشتم عملا اجرا نمیشه کنترل وی پیستش کنم اینجا children CHILDREN کنترل اس F5 خب بچه ها نگاه کنید من به درست چیکار کردم انتقال دادم x مثبت 2 متر ببینید 2 متر دیگه نه آره 2 متر حالا بگم 1 متر مثلا بگم مثلا نیم متر مثلا یا 1 متر همون 1 متر 1 و 1 و 1 کنترل اس F5 بچه نگاه کنید 1 متر تو این امتداد 1 متر تو این امتداد 1 متر تو این امتداد چیکار کردم اینو انتقال دادم حالا اگه فرضاً بیام بگم زد رو صفر کن در امتداد زد دیگه چی انتقال نمیده فقط در امتداد ایکس و وای انتقال میده کنترل اس میزنم سیو بشه و بعد میام جی F5 میزنم خب ببینید در امتداد زد چی انتقال نداد فقط در یعنی در امتداد زد انتقال نداد فقط در امتداد ایکس و وای انتقال داد متوجه شدید حالا میگم زد منفی زد میبردش اونور یعنی میبرد داخل مانیتور ببینید الان من اینو میگم زد منفی منفی 1 مثلا یه منفی مثلا منفی 3 بگم مثلا که خیلی بره اونورتر کنترل اس میزنم F5 ببینید منفی 3 رفت اونور یه متر در امتداد ایکس یه متر در امتداد وای و منفی 3 متر در امتداد زد یعنی برو داخل خب ببینید من وقتی میخوام چیلدرن یعنی همه رو یه جا انتقال بدم از یک کیبوردی استفاده میکنم تحت عنوان چیلدرن خب بعد این چیلدرن اینجا باز شده اینجا بسته شده پس به این شکل اینو انتقال دادم خب الان من میخوام این رو دورانش بدم خب پس من میخوام این رو دورانش بدم کلش رو میخوام دوران بدم پس میام اینجا میگم چیکار کن روتیشن خب فاصله بچه اگر توی نوت پد پلاس پلاس در اصل چیزها رو نصب نکنید افزونه های VRML X3D رو نصب نکنید کیبوردها رو نمیشناسه ها مثل یه فایل متنی سیاه میشه همش پس اونا رو باید نصب کنید که توی اون فایله براتون توی اسکایپ فرستادم خب بچه الان کاری که میخوام بکنم میخوام روتیتش کنم خب روتیتش کنم هول کدوم محور فرضاً هول محور X خب پس میشه 1 0 0 یعنی هول محور X 1 هول محور Z نه Y نه هول محور Z هم نه چند اندازه مثلا 3.14 حتما باید رادیان باشه بچه 3.14 که زیاده 3.14 چقدر میشه پی میشه دیگه و زیاد نمیشه بفهمیم چه خبره بگید مثلا نصف پی پی دوم بذارید برم کلکولیتر باز کنم نصف پی دوم چی میشه کلکولیتر خب بذارید پی دوم چی نه پی دوم که میشه 90 درجه اونم زیاد خوب نیست
پس بگم پی چهارم. آره بگم پی چهارم. پی تقسیم بر چهار چی میشه؟ تقسیم بر چهار مساوی 785. پس 78 صدم. 78 می‌نویسیم. پس من بگم حول محور x اندازه 78 صدم. خب به این شکل کنترل S و بعد سیوش کردم و میام اینجا F5. دیدیم بچه ها حول محور X گفتم ها، حول محور X اندازه. خب بچه دست راستم رو میگیرم جلو چی؟ دست راستم رو میگیرم روی محور X، انگشت شست دست راستم رو. خب اگه مثبت بگم، مثبت 78 صدم درصد، در جهت انگشتام در از حرکت میکنه، دورانش میده. خب در جهت انگشتام. حالا بچه ها این دفعه میام میگم منفی 78 صدم، همون 45 درجه است دیگه، ولی منفی. کنترل اس میزنم F5، یعنی منفیه. دیدین؟ بذار یه ذره بکشم به طرف داخلتر، یا اصلا بگم اصلا حول، اصلا زدشو بذاریم ترانسلیشنش صفر بشه، نزدیک بیاد. ترانسلیشن زد رو بگیم منفی 3 نذاریم، بذاریم صفر مثلا. یعنی در امتداد زد اصلا ترانسلیتش نکنه. کنترل اس بزنم و بعد بیام اینجا F5 بزنم. این شکل ببینید. آخه اینه که من استاک کردم که گفتم صفر دیگه. کنترل اس و بعد بیام اینجا F5. خب این الان در دقیقا در امتداد زد هیچ انتقالی نداده. خب بچه ها الان من میخوام اینو اسکیلش کنم، یعنی سایزش رو عوض کنم. خب دوباره میام اینجا، میتونم اینجا یه اینتر بزنم بیاد پایین، میگم بعضی که ترنسلیتش کردی، حالا به اسکیلش عوض کن. هر ترتیبی که بنویسم اسکیل عوض کن. وقتی میگم اسکیل عوض کن، در امتداد محور X کاریش نکن، پس 1. در امتداد محور Y کاریش نکن، نه، در امتداد محور Y بگم نیمش بکن سایزو. در امتداد محور Z میگم مثلا باز کاریش نکن، همون 1. کنترل S F5. خب ببینید، میبینید باریک شد؟ دیدین باریکتر شد. حالا این دفعه میگم در امتداد محور Y کاریش نکن، بلکه در امتداد محور Z اندازه یه نیم بکن اسکیل رو. کنترل S F5. میبینید بچه ها بیزوی شد. بذار یک کم هم کوچیکترش بکنم که بهتر براتون محسوس تر بشه. مثلا بگم مثلا 1/10 بکن در امتداد محور Z. کنترل S F5. دیدیم بچه ها؟ خب حالا بچه اینو میدونید ترتیب داره عمل میکنه، به ترتیب، یعنی اول انتقال داده حول محور چی؟ در امتداد محور X، در امتداد محور Y و صفر، بعد اسکیلش عوض کرده، بعد روتیتش کرده. خب حالا من اینا رو چیکار میکنم؟ میخوام جابجا کنم. کنترل C، کنترل X، بعد بیارم بذارمش اینجا. کنترل V، کنترل S. بچه ها همچین حالتی باز به ترتیبه، یعنی اول میاد چیکار میکنه؟ ترنسلیت میکنه، بعد روتیت میکنه، بعد اسکیل میکنه. یادتون باشه ترتیبا اگه عوض بشه به هم میریزه. کنترل S. اینو ریاضیات دیگه. F5. دیدین قطعا یه مدل دیگه ای میشه.
حالا شاید محسوس نباشه ولی یه مدل دیگه ایمش. خب بریم سراغ در از بحث بعدی. پس متوجه شدید، حالا از شما سوال میشه، فرضاً ارشد سوال بوده یه سال، چند تا پارامتر برای ترانسفورم مورد نیاز، چند تا پارامتر برای ترانسفورم مورد نیازه، برای ترانسفورم کردن یک مدل سه بعدی چند تا پارامتر نیازه. یه نفر فرضاً آیا این امکان وجود داره که من بگم حول محور X هم اینقدر دوران، حول محور Y هم اینقدر دوران، یعنی به جای اینکه روتیشن رو یه بار بیارم سه بار بیارم. کنترل C امتحان کنیم، کنترل V و کنترل V، بگم حول محور X اینقدر دوران، حول محور Y یعنی مثبت انقدر دوران و حول محور Z مثلا پی دوم چقدر بود؟ ببینم پی دوم 90 درجه میشه دیگه، 90 درجه دوران پی سب کنم اینو پاک کنم، پی دوم تقسیم بر دو مساوی 1.57. خب پس 1.57 کنترل اس سیوش کنم و بعد بیام اینجا F5 بزنم ببینیم میشه یا نه. خب برای اینکه مرحله بعدی اینا رو ببینیم، من میام این دوتا رو کامنتش میکنم، یعنی اینو کامنت میکنم، نمبر ساین میذارم کامنت میشه، به ترتیبه مثل اینترپرتر، یعنی مرحله مرحله میاد پایین. خب بعد هیچی، الان من کنترل اس میزنم سیو بشه، این اسکیل آخر آخر اجرا میشه، پس اول ترنسلیت میشه بعد روتیت میشه بعد اسکیل میشه به این شکل. بیام اینجا F5 بزنم، F5 خب یعنی چیکار کرد؟ 45 درجه دوران به شکل حول محور X بود. خب بیام اینجا بگم حول محور Y 78 صدم، من الان این رو کامنتش میکنم، این از حالت کامنت در میارم، کنترل S میزنم سیو میشه، F5 میزنم، الان حول محور چی؟ ببینید Y داره دوران میکنه، میبینید؟ الان کاری که میخوام انجام بدم، میخوام هر دوتا رو بردارم، کنترل S F5 بازم حول محور Y داره انجام میده. حالا اگه این مشکل ببینید ادامه پیدا کنه، این نشون میده که این الان نشون میده که این روتیت رو که یه بار انجام داد، این هم میاد همون قبلیه رو روتیت میکنه، اولیه رو روتیت نمیکنه، متوجه هستین؟ به جایی که اینو روتیت کنه همون قبلیه رو روتیت میکنه، یعنی کل این آبجکتی که اینجا هست بر اساس این از اول روتیت میکنه و این یعنی اولا روتیشن یکیش کار میکنه، سه تا بذاریم کار نمیکنه. همین الان تستش کردیم دیدیم دیگه، من خودم نمیدونم، همین الان تستش کردم یعنی این درست وقتی هر سه تا رو میذاری فقط یه آخری رو اجرا میکنه، همین دیدین. حالا این یه نقصه، عملا این توی نرم افزار یه نقصه، باید شروع کنه اول انقدر روتیت کنه بعد انقدر بعد انقدر، این یه نقص هستش. کنترل اس هر
نه به این شکل نیست دیگه. الان خدمتتون عرض میکنم اینو دوتا کامل باید از اول بنویسید، یعنی انگار کد رو کلن از اول باید بنویسید. بحث بعدی، پس شما این ترنسلیشن رو متوجه شدید دیگه، به چه شکلی در از ترنسفورم میکنیم، ترنسلیت میکنیم، درسته؟ نمیدونم چه فایل هم باز نمیشه، روی لپتاپ دیگه ای باز کنم ببینم مشکل از چیه. فایل ورد هم باز نمیشه. خب حالا میریم سراغ این بحث که ما اگر بخوایم یک آبجکت سه بعدی رو بسازیم چه شکلی این کار انجام میدیم. من برای اینکه مطلب براتون جا بیفته یه شکلی رو میسازم توی اسکچاپ. بچه ها با اسکچاپ کار کردن یا نه؟ از بچه ها کسی با اسکچاپ کار کرده؟ بچه یه شکلی من اینجا میسازم، عرض کنید همچه شکلی میسازم، دانشکده چند رسانه ای رو فرضم، دانشکده چند رسانه ای یه همچین ساختاری رو داره. بعد اگه اشتباه نکنم مثلا از این زاویه که نگاه میکنیم یه تیکش از اینجا اومده بیرون، یه تیکش هم دیگه مثل المانده. آره آره شبیه اله. پس من اینو مثلا بگم آقا اینو بیا مثلا چقدر چه میدونم چهار طبقه است، چهار سه تا چند تا میشه؟ دوازده تا. خب اندازه دوازده بهش ارتفاع بده، این هست. خب بعد زمینش هم نسبتا بزرگه دیگه، پس من اینو از این ور چیزش کنم، درگش کنم بیا جلوی ذره مثلا اینقدر، از این ورم درگش کنم اکسترودش کنم، بعد یه المانند دیگه نه هم چیزی. بعد یه خط از این وسط بکشیم به طرف پایین، بعد این هم دوباره اکسترود کنیم به طرف داخل. این ساختمون چند رسانه؟ بچه صدام رو دارید؟ بچه من میخوام ببینم این رو من چجوری میتونم توی VRML بسازم، نه اینکه خروجی بگیرم، خب کاری نداره که من میام اینجا میگم ویو و بعد مثلا اینو من میام اینجا فایل سیو از میکنم، مثلا MM میذارم به اسم مولتی میدیا فرضاً روی دسکتاپ بذارم که بعدا دیلیتش کنم. اصلا تو همون درایو سی بذارم، درایو سی ذخیرش کنم یا دسکتاپ ذخیره کنم که بعد دیلیت کنم. خب بچه این فایل رو دارید میبینید دیگه نه؟ MM. من میام چیکار کنم؟ اینجا میام توی ویو میگم ایجا رو کلا نشون نده، خب پروفایل هم نشون نده، بعد میگم VRML اکسپورت بکن، فایل اکسپورت 3D model.
Çe şekli. Koca tüye dereyi ve devarı. Ama destan. Ama destan. Em bizden export. Okey. Ama hani yarın bir tane ifade bazı konu. Yalnızca file. Open. Browse. Şuraya desktop. WRL, MM, okey. Rank. Oynamaz. Ha? Asma خیلی راحت بیتیم چیکار کنیم؟ فایل بیارم این رو ازش خروجی بگیریم اما این فایل سایزش چقدره؟ الان میبینید بیام اینجا فایل Open روی دسکتاپ میگم فایل mm رو بازش کن mm دسکتاپ mm رو باز کن دیگه ها بذارید اول بیام اینجا توی قسمت این WRL بگم کو WRL میتونید پیدا کنید من نمیتونم ببینم WRL رو بذار اینجا تایپ کنم WRL راحت تره ستاره دات ام ام دات دبلیو آر ال خب بگم اوپن ببینم چی میگه خب بازش کرد بچه نگاه کنید میگه این فایل رو با چی ساخته UTF-8 همین فایل دیگه نه نگاه کنید حجمشو چند خطه 562 خط شد